مامان صبحونه رو حاضر کن. عجب، صبحونه درست کنم. به جای اینکه بلند شی بری برای مادرت صبحونه درست کنی دستورم به هم میدی. آره آفرین، آفرین به تو دخترم، آفرین. مامان تو همین یه دختر رو داری یا؟ طبیعیه که سر صبح کیه که زنگ میزنه؟ در مورد کار دیگه میخوای چی باشه؟ سلام بفرمایید. بله اما شما؟ کی؟ آها الان گوشی رو بهشون میدم. درباره یه وصلتی میخواد حرف بزنه. اگه درباره یه سیم بود بگو منصرف شده. چرا؟ چرا ها؟ الو سلام بفرمایید. خیلی ممنون. آره بله اون وصلت. آره ولی خوب میدونین چیه؟ شرمنده اونا یه دختر دیگر رو پسند کردن. آره دلیلشو که به هم نگفتن که، ولی با یه نفر دیگه وصلات کردن. بله من ازتون خیلی معذرت میخوام، واقعا شرمندم. من چی کار میتونم بکنم؟ آره من یه سر میام پیشتون. آره امروز عصر میام پیشتون. باشه حتما. خواهش میکنم. خداحافظ. وقتی به حرفام گوش میده خیلی ازت خوشم میاد مامان. بگو چی میل داری؟ الان صبحونه برات درست میکنم. خوشحال باش. گفتم منصرف شدن. به من راستشو بگو بدونم دلیلش چیه. اسین از دختر دیگه ای خوشش اومده؟ آره احتمالاً. یعنی هنو به من راستشو بگو. اینقدر منو نپیچون. بگو ببینم تو سر تو چی میگذره؟ چیزی تو سرم نمیگذره. ماما محض رضای خدا نصیحت کردن رو شروع نکن. امروز یه فرصتی گیرت اومده استفاده کن. چی میخوری زود بگو. ببین هر جوری که خودت میخوای. تو که همیشه کار خودتو میکنی. کی به حرفای من اهمیت دادی تو؟ میرم صبحونه آماده کنم. یا خدا چی تو سرشه؟ من که نفهمیدم.